به نام خدا. حکایتگوی حکایت ریش نجات بخش از مثنوی مولانا. ریش نجات بخش از قدیم بوده، فقط مال الان نیست. شبی که سلطان مملکت دزد میشه چه اتفاقی میفته؟ سلطان محمود غزنوی از شبگردی خیلی خوشش می اومد، به طوری که میدونیم در زمانهای قدیم کار دستگاه‌های دولتی مثل حالا مرتب نبود و بسیار اتفاق می افتاد که پادشاهان از احوال مردم بیخبر می ماندن. وزیران و امیران و دیگران که کار کشور را اداره می کردند به مردم ظلم می کردند و رشوه می گرفتند و خبرهای دروغ می دادند. این بود که بعضی از پادشاهان که می‌خواستند بیشتر و بهتر از زندگی مردم و از وضع شهر باخبر باشند، شبانه لباس عوضی می‌پوشیدند و به صورت درویشی و گدایی و کارگر شب با یکی از محرمان خود به طور ناشناس در شهر گردش می‌کردند و حال روز مردم باخبر می‌شدند. قیمت جنس ها را می‌پرسیدند. اگر در خانه صدای گریه و شیون میشنیدند، از پیش آمد کار تحقیق می‌کردند. اگر در جایی مردم جمع شده بودند، داخل جمعیت می‌شدند تا ببینند چه خبر است و همینطور به مسجدها می‌رفتند. به مجالس عزا و شادی مردم سر می‌زدند تا ببینند مردم چه می‌کنند و چه می‌گویند. و اگر کسی از داروغه و مأموران دولتی شکایت دارد، از زمان مردم بشنوند و آن مأموران را عوض کنند یا تنبیه کنند. و خلاصه اینکه خبرهای راست و درست از دست اول و از خود مردم به دست بیاورند و هوشیارتر و بیدارتر به کار مردم برسند تا خودشان در نظر مردم عزیزتر و محترمتر باشند. یک شب سلطان محمود لباس کارگری پوشید و تک و تنها در شهر غزنین به گردش شبانه مشغول شد. شب زمستان بود و شهر خلوت بود و درها بسته بود و در کوچه ها گاه سگی یا گدایی یا رهگذری دیده می شد و پادشاه در فکر آن بود که به گوشه شهر سرکشی کند و ببیند آیا پاسبان ها بر سر کارشان هستند یا نه. سلطان محمود به یکی از میدانها رسید و دید 4-5 نفر در گوشه ایستاده اند و دارند آهسته حرف میزنند. همین که محمود خواست از پهلوی آنها بگذرد، جلویش را گرفتند و گفتند صبر کن ببینم که هستی و کجا می روی؟ محمود گفت هیچی، من هم آدمی هستم مثل شماها و در کوچه راه می روم مثل شماها. فرق من با شما این است که من به کار شما کاری ندارم، ولی شما بی خودی از من بازپرسی میکنید. یکی از این 4 نفر گفت خیلی خوب، ما وقت پرحرفی نداریم، در جیب‌هایت چقدر پول داری؟ سلطان محمود خندید و گفت هه، اگر در جیب‌هایم پول داشتم که میرفتم در گوشه راحت میخوابیدم. من دارم فکر میکنم که پول کجا هست، ولی شما به کار من چه کار دارید؟ آنها گفتند عجب، معلوم می شود تو هم مثل ما هستی. حالا که اینطور است، اگر کمی زرنگ باشی می توانی با ما همراهی کنی. ما هم داریم همین فکر را می کنیم که پول کجاست. می دانی؟ ما بیکاریم و نان نداریم و کارمان شب روی است. امشب هم می خواهیم برویم دزدی و داریم نقشه می کشیم. اما این کار خیلی مشکل است. باید از دیوار بالا رفت. باید هر دری رو به یک فوت و فنی باز کرد. باید بی صدا بود. باید آماده فرار بود. صاحب خانه بیدار می شود. پاسبان سر می رسد. خطر دارد و گرفتاری دارد. و خلاصه خیلی عرضه می خواهد. تو مردش هستی؟ سلطان محمود که هرگز به این جور آدم بر نخورده بود، هوس کرد با آنها همراهی کند و از کارشان سر در بیاورد. این بود که جواب داد نمیدانم، من این کار را نکردم، ولی اگر مرا همراه ببرید می آیم و کمک می کنم. اگر هم نمیبرید می روم پی کارم. دزدها گفتند نه، حالا که ما رو شناختی نمیگذاریم بروی، برای اینکه ممکن است به پاسبان خبر بدهی و ما رو گیر بیاندازی. ناچار دست و پایت را میبندیم و تو رو در کنج خرابه میاندازیم که هیچ کس صدایت را نفهمد. اگر هم بخواهی با ما همراهی کنی، باید کار بلد باشی که به درد ما بخورد
وگرنه شریک دست و پا چلفتی لازم نداریم. محمود گفت آه عجب گیری کردیم. مثلا چه کار باید بلد باشیم؟ شما که کارخانه صنعتی ندارید که کارگر متخصص بخواد. از دیوار بالا می روید و مال کسی را بر می دارید. خب من هم کمک می کنم. دوستها خندیدند و گفتند به این سادگی هم نیست. ما هر یکمان یه هنری داریم و خاصیتی داریم که برای این کار به درد می خورد. محمود پرسید مثلا چه خاصیتی؟ به نظرتون سلطان محمود به دزدان میگه من چه کاری بلدم؟ برای شنیدن ادامه این داستان با ما همراه باشید و ما رو لایک و سابسکرایب کنید. یکی از دزدها گفت خاصیت من در گوش من است. وقتی سگی صدا بکنند میدانم چه میگوید و صدای سگی که آمدن دزد را خبر میدهد با صدای سگی که از گرسنگی پارس میکند را من تشخیص میدهم. دومی گفت خاصیت من در چشم من است. هر جا که در تاریکی کسی را ببینم روز بعد او را در هر لباسی ببینم میشناسم و این هنر وقتی بخواهیم مال دزدی را بفروشیم به درد میخورد که گیر نیفتیم. سومی گفت خاصیت من در بازوی من است. من دیوارها را سوراخ میکنم و درها را از پاشنه در میآورم به طوری که صدایی از آن برنخیزد. چهارمی گفت خاصیت من در بینی من است. من خاک را بو میکنم و میفهمم خاک کجاست. بوی دکان زرگری را، بوی دکان پالاندوزی را از هم تمیز میدهم. پنجمی گفت خاصیت من در پنجه من است. وقتی بنا باشد کمندی بر بالای دیوار بیاندازیم و از آن بالا برویم من قلاب کمند را چنان با تردستی میاندازم که خوب گیر کند و بشود از آن بالا رفت. بعد دوستها گفتند خب اگر تو را همراه ببریم تو برای ما چه خاصیتی داری؟ و چه هنری از تو سر میزند که به درد بخورد؟ محمود فکری کرد و گفت اینها همه به کار می آید ولی مال من از اینها همه مهمتر است. هنرهای شما تا وقتی به درد می خورد که گرفتار نشده باشید، ولی وقتی به دست پاسبان یا صاحب خانه گرفتار بشوید دیگر هیچ کدام از این خاصیت ها به دردتان نمی خورد. و هنری که من دارم خیلی عجیب است. خاصیت من در ریش من است که آزادی بخش است و نجات دهنده و اگر گناهکاری در دست پاسبان و جلاد هم گرفتار باشد و من ریش خود را بجنبانم فوری آزاد می شود. دوستها گفتند ای والله باریکالله، خاصیت تو از همه ما بیشتر است. آفرین به این ریش، حقا که پیشوای ما و قطب ما و رئیس ما تو هستی. ما حاضریم سهم تو را از همه بیشتر بدهیم و با خیال راحت به کارمان برسیم. یا الله برویم، دیگر معطلی لازم نیست. کوچه دست راست را گرفتند و روانه شدند. همین که قدری پیش رفتند یک سگ از جلوی آنها فرار کرد و پارس کرد. دزد صاحب گوش گفت سگ میگوید مرد بزرگی همراه شماست. دیگران گفتند بله، مقصودش همین رفیق تازه است که ریشش نجات بخش است. بعد به دیوار کوتاهی رسیدند. یکی گفت بالا رفتن از این دیوار خیلی آسان است. صاحب بینی خاک آن را بو کرد و گفت فایده ندارد، این دیوار خانه یک میوه‌زن فقیر است. بعد به دیوار بلندی رسیدند که از پشت آن درختها پیدا بود. صاحب پنجه کمند را بر سر دیوار محکم کرد و از آن بالا رفتند و وارد باغ شدند. و همین که نزدیک ساختمان رسیدند صاحب بینی خاک را بو کرد و گفت خوب جای آمدیم، اینجا بوی خزینه جواهرات می دهد. بعد در محل تاریک و امنی صاحب بازو زمین را نقب زد و از زیر دیوار به خزینه رسیدند و هرچه می توانستند از طلا و نقره و جواهر و چیزهای قیمتی برداشتند و بی صدا از باغ گذشتند و با کمند از دیوار سرازیر شدند و رفتند در خرابه‌ای که نزدیک خندق خارج شهر بود. همه را زیر خاک پنهان کردند و چون نزدیک صبح شده بود گفتند حالا متفرق شویم، فردا شب بیاییم سر فرصت آنها را تقسیم کنیم. و قرار شد یکی از آنها به صورت یک گدا در نزدیکی خرابه بماند تا شب بعد.
به محمود هم گفتند تا اینجا کارمان به خیر گذشت، تو هم فردا شب بیا همینجا و سهمت را بگیر. سلطان محمود هم پس از اینکه جا و مکانشان و اسرار کارشان را یاد گرفته بود از آنها جدا شد و به قصر خود برگشت و فردا صبح آن سرگذشت را به وزیر و مسئول گفت و چند مأمور و سپاهی فرستادند و اموال خزینه را ضبط کردند و دزدان را دستگیر کردند و دست بسته به دیوان عدالت آوردند. دزدها ترسان و لرزان در صف گناهکاران ایستاده بودند و قاضی به نوبت گناه ایشان را شرح داد و گفت مردم از دست این شبروان آسایش ندارند و حالا برای عبرت دیگران دستور می‌دهم به حساب اینها هم برسند. جلاد را خبر کنید. هنوز جلاد نیامده بود که سلطان محمود با لباس رسمی به جایگاه خود وارد شد. در این موقع دزد صاحب چشم که هر که را در شب می‌دید روز میشناخت به یاران خود اشاره کرد و گفت آن کسی که دیشب با ما همراه شد و ریشش خیلی خاصیت داشت همین سلطان محمود است. دزد صاحب گوش هم تصدیق کرد و گفت سگی هم که دیشب صدا کرد گفت مرد بزرگی همراه شماست، همین را گفته است. من حالا میفهمم که مقصودش همین بوده است. در این وقت جلاد هم حاضر شد و قاضی از دزدها پرسید آیا به گناه خود اعتراف می‌کنید؟ دزدها گفتند بله اقرار می‌کنیم، ولی اگر می‌خواهی عدالت اجرا شود باید همه ایمان را با هم مجازات کنی. ما دیشب 6 نفر با هم بودیم که خزینه را زدیم و حالا 5 نفریم. قاضی گفت آن یکی دیگر را هم معرفی کنید. گفتند کمی صبر کن، ما هر یک هنر و خاصیتی داشتیم و همه خاصیت خود را نشان دادیم و منتظر یک خاصیت دیگر هستیم. کسی هم هست که میتواند ما را نجات بدهد. قاضی گفت به هر حال من ناچارم به جلاد دستور مجازات بدهم و جز پادشاه هیچ کس نمیتواند فرمان عفو بدهد. سلطان محمود لبخندی بر لب داشت و همه منتظر ایستاده بودند و دزدها جرأت نداشتند رازی که میدانستند به زبان بیاورند. آخر یکی از آن 5 نفر این شعر را با صدای بلند خواند: ما همه کردیم کار خویش را، ای بزرگ آخر بجنبان ریش را. و سلطان محمود از این حرف خندش گرفت و دستور داد چون بار اول است که این کار را کرده اند و اموال دزدی هم پس گرفته شده، این بار آنها را عفو کنند. و آنها هم از دزدی توبه کردند. و بعد دستور داد هر یک را مطابق خاصیتی که داشتند به کاری بگمارند و به آنها گفت یک بار وعده بخشش دادم و بخشیدم. بعد از این برای هر گناهی مجازاتی هست. از شما برای حمایت و همراهی شما سپاسگزاریم. به امید دیدار در ویدیوهای بعدی. با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید و در کانال ما عضو شوید تا هیچ ویدیوی جذابی رو از دست ندهید. دوستیمون پایدار.